سلام به همگی. خیلی خوش اومدین به کانال یوتیوبم. من پانتام. امیدوارم که هر کجا که هستین حالتون خوب باشه. در ویدیو امروز راجع به صفات عالی Superlative Adjectives صحبت میکنیم. چند هفته پیش راجع به صفات مقایسه‌ای یا comparative adjectives صحبت کردیم. اگر اون درس رو ندیدین میتونین با اون شروع کنین، ولی لازمم نیست. میتونین با همین درس شروع کنین چون خیلی ساده است. خب طبق روال همیشگیمون با چند تا مثال شروع میکنیم که ببینم شما میتونین نحوه ساخت صفات عالی رو حدس بزنین. ایلان ماسک ثروتمندترین فرد جهانه. Elon Musk is the wealthiest person in the world. روسیه بزرگترین کشور جهانه. Russia is the biggest country in the world. قله دماوند بلندترین قله ایرانه. Mount Damavand is the highest peak in Iran. خرس سیاه یکی از خطرناکترین حیوانات ایران شناخته می شود. می شود فارسی رسمی تره، ولی در فارسی محاوره‌ای میگیم میشه، شناخته میشه. The black bear is known as one of the most dangerous animals in Iran. گرمترین نقطه جهان کجاست؟ Where is the hottest spot in the world? اگر گفتین گرمترین نقطه جهان کویر لوته یا دشت لوت که در استان کرمان، سیستان و بلوچستان و خراسان جنوبی قرار داره. البته اینو بگم که دانشمندان 7 سال تحقیق کردن و از این 7 سال 5 سال دشت لوت گرمترین نقطه جهان بود با دمای 159.3 درجه فارنهایت یا 70.7 درجه سانتیگراد. در یونسکو هم ثبت شده به عنوان Natural World Heritage Site. خیلی جای قشنگیه. من 2 بار رفتم کویر لوت. این بار اولم بود که سال 2015 بود اگر اشتباه نکنم، و بار دوم خب اینجاست که سال 2019 بود. میبینیم که آسمون خیلی صافتره اینجا. به این برجستگی هایی که میبینین میگیم کلوت، یاردانگ به انگلیسی. خیلی جای قشنگیه، خیلی آرامش داره، یه سکوت خیلی خاصی داره. ولی در زمستون 2019 که رفته بودم یه اتفاق خیلی عجیبی افتاده بود. وسط کویر یه دریاچه به وجود اومده بود. اول سال چند جای ایران سیل اومده بود و میگفتن که علت این دریاچه بارش بارون و آبای سیل بود. خب تو این عکس میبینیم که سمت راست کویره و سمت چپ این دریاچه است. اینجا هم میبینین که یه قایق داره از وسط دریاچه رد میشه. یه قایق وسط کویره. خیلی عجیب بود. اینجا هم یه 2 تا عکس دیگه است. همونطور که گفتم زمستون بود و من یه کت کلفت زمستونی تنم بود و زیر آفتاب تو قسمت کویر خیلی راحت بودم. ولی به محضی که رسیدیم نزدیک این دریاچه خیلی گرم و شرجی شد. ولی الان حدود 1 سال هست، شاید بیشتر، حدود 1 سال و چند ماه هست که این دریاچه دیگه خوش شده. ولی خیلی جالب بود. خب برگردیم سر درسمون. اینجا کل صفات رو با هم میبینیم. ثروتمندترین the wealthiest، بزرگترین the biggest، بلندترین the longest
خطرناکترین the most dangerous. گرمترین the hottest. چه چیزی میبینین؟ پسوند ترین. پس برای صفات عالی به صفت ترین اضافه میکنیم و هیچ فرم بیقاعده‌ای وجود نداره. شاید یادتون هست که برای صفات مقایسه‌ای تر اضافه میکنیم. مثلا تنبل، تنبلتر. حالا صفت عالی تنبلترین. lazy, lazier, the laziest. حالا شما صفت عالی رو بگین. بد، بدترین the worst. معروف famous. معروف ترین the most famous. زیبا beautiful. زیباترین the most beautiful. خوب good. بهترین the best. اگر گفتین خوبترین درسته. خوب، خوبتر، خوبترین. ولی معمولا میگیم بهترین. خوب، بهتر، بهترین. بیقاعده نیست ولی معمولا میگیم بهترین. در ویدیو صفات مقایسه‌ای یه توضیحات کاملتری دادم. لینکشو براتون میذارم که اگر خواستین میتونین اونو ببینین یا مرور کنین. کل درس صفات عالی همینه. میبینین که خیلی ساده است ولی یه دوتا مثالی دیگه هم با هم ببینیم. بهترین دوستم سربستانیه. My best friend is Serbian. قشنگترین فیلمی که تا حالا دیدین چی بوده؟ What's been the best movie you've ever seen? Or like the nicest movie, the greatest movie. یکی از گرونترین رستوران‌های شهره. It's one of the most expensive restaurants in the city. فقط دقت کنین که وقتی میگیم یکی از، اسم باید جمع باشه. یکی از گرونترین رستوران‌ها. رستوران‌ها جمعه. انگلیسی هم دقیقاً اینجوریه. One of the most expensive restaurants. Restaurants is plural. یه مثال دیگه هم بود این اول. خرس سیاه یکی از خطرناکترین حیوانات ایرانه. حیوانات جمعه. یکی از خطرناکترین حیوانات. One of the most dangerous animals. اینم کل درسمونه. امیدوارم که مفید بود. مرسی که این ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. روز خیلی خوبی داشته باشین. فعلا خداحافظ.